دو روز پس از شورش گروه واگنر در شهر روستوف آندان، فضای این شهر آرام به نظر می رسد. ولی این آرامش توجه جهان را از روسیه منحرف نکرده است. یانس ستولتنبرگ، منشی عمومی ناتو، شورش واگنر را حاصل اشتباه رئیس جمهور روسیه می داند. ما وضعیت را در روسیه تحت نظارت داریم. تحولات اخیر موضوع داخلی روسیه است و بیانگر یک نمونه دیگر از اشتباه استراتژیکی است که رئیس جمهور پوتین با الحاق غیرقانونی کریمیا و جنگ علیه اوکراین آن را مرتکب شده است. یفگینی پریگوژین، رئیس شرکت نظامی خصوصی واگنر که قبل از این با حمایت از مسکو در اوکراین می جنگید، پس از این ادعا که وزارت دفاع روسیه دستور حمله بر یک پایگاه نظامی این گروه را صادر کرده بود، روز شنبه با نظامیان تحت امرش وارد شهر روستوواندان در جنوب روسیه شد و به سرنگون کردن رهبری نظامی آن کشور متعهد شد. یفگینی پریگوژین پس از تصرف چند ساعته این شهر با شمول یک پایگاه نظامی روسی، در نتیجه یک سازش با کرملین به میانجیگری بلاروس، حرکت به سوی مسکو را متوقف کرد و عازم بلاروس شد. جوزف بورل، رئیس مشی خارجی اتحادیه اروپا، میگوید که شورش واگنر نشان داد که جنگ مسکو در اوکراین باعث ایجاد درز در نظام سیاسی روسیه شده است. مهمترین نتیجه این است که جنگ علیه اوکراین که سوی پوتین را اندازی شده است و هیولایی را که پوتین با واگنر خلق کرده، این هیولا اکنون خودش را میگزد. آن هیولا در برابر خالق خود عمل میکند. در این ویدیو که روز دوشنبه از سوی وزارت دفاع روسیه نشر شده است، نشان می‌دهد که سرگی شویگو، وزیر دفاع آن کشور، در حال بررسی نظامیان خود در اوکراین می‌باشد. پس از شورش گروه واگنر، این اولین بار است که سرگی شویگو در انظار عمومی ظاهر می‌شود. حکومت چین می‌گوید که از تلاش‌های روسیه برای تأمین ثبات حمایت می‌کند. رویداد واگنر که با آن اشاره کردید موضوع داخلی روسیه است. با عنوان یک همسایه دوست و شریک استراتژیک آن در هماهنگ کردن عصر جدید، چین از روسیه در حفظ ثبات داخلی و دستیابی آن کشور به پیشرفت و رفاه حمایت میکند. در حالی که میخائیل میشوستین، صدر اعظم روسیه، از مردمش خواسته است تا در حمایت از رئیس جمهور ولادیمیر پوتین قرار داشته باشند، انتونی البانیز، صدر اعظم استرالیا، میگوید به نظر نمی رسد که وضعیت در روسیه حل و فصل شده باشد. با وجود آن که رئیس جمهور اوکراین شورش واگنر را بیانگر ضعف همتای روسیه خود می خواند، برخی از تحلیلگران میگویند که نظامیان اوکراین نباید غفلت کنند. سید عزیز رحمان، صدای امریکا، واشنگتن.